سلام دوستای عزیزم، امیدوارم هر جای دنیا که هستین خوش باشین و مشکلات ازتون دور باشه. امیدوارم حال دلتون خوب باشه و تو سلامت کامل باشین. من اومدم با یه ویدیوی دیگه و امروز اومدم جایی که برخلاف ظاهر لوکس و گرونش، افرادی که اینجا میبینید عمدتاً از قشر متوسط و معمولی هستن و بیشتر از اینکه تصمیم برای خرید داشته باشن اومدن تا با آرزوهای دست نیافتنی خودشون ملاقات کنن. شاید یه کوچولو خنده‌دار باشه، اما خب این حرف تلخیه، یعنی خنده تلخیه. حالا چرا تلخه؟ اینجا نمایشگاه خودروی تهرانه که چند وقت پیش برگزار شد و من پارت دومش رو امروز براتون گذاشتم. تلخ بودن این داستان به خاطر اینه که یک کارمند یا یک کارگر ساده برای خرید بیکیفیت ترین خودرو که مثلا پرایده سالها باید پس‌انداز کنه و تازه به هدفش هم نمیرسه. حالا چه برسه به خودروهای این نمایشگاه که اکثرا چینی هن و قیمت‌های میلیاردی دارن و جز حسرت و نرسیدن برای اکثر مردم چیز دیگه ای نداره. نمایشگاهی که هیچ اثری از خودروهای لوکس و اروپایی، آمریکایی و ژاپنی نیست و تا دلتون بخواد خودروهای چینی اینجا وجود داره. امیدوارم که شما از دیدن این ویدیو لذت ببرین، تا آخر این ویدیو با من همراه باشین که صحنه‌های جالبی ببینید که شاید شما هم مثل من کمی به فکر فرو برین. ممنون میشم که اگه عضو کانالم نیستین از من و کانالم حمایت کنین و دکمه سابسکرایب رو بزنین، همراه من باشین. همه تلاشم اینه که ویدیوهای آماده کنم که شما دوست داشته باشین و طبق سلیقتون باشه.
راستی اینم بگم که الان که دارین این ویدیو رو میبینید تایم این نمایشگاه تموم شد و امکان بازدید نداره، ولی من واقعا حیفم اومد که براتون نذارم. امیدوارم که از دیدنش لذت ببرین و حتما نظرتون رو راجع به این نمایشگاه و حرفایی که زدم خیلی دوست دارم که تو کامنت ها برام بنویسید که با جون و دل بخونم. دعوت می‌شود از خودروی پژو با موتور طلا در سالن روی غربی بازدید کنید. مسابقه عکاسی 72 سالگی بهمن در سالن آ5 گروه گروه بهمن با انتخاب یکی از محصولات بهمن و ارسال عکس در مسابقه کوچک ما شرکت نمایید. 72 سال در کنار شما با گروه بهمن. راهبونم به من نگفته من
مقدم مدیرعامل محترم شبکه اتومبیل گودرزی جناب آقای سامان گودرزی را خیر مقدم شد. بعضی که دارم با این ماشین The appreciated presence in the Honorable Exhibition. دیگه انواع روغن‌های بنزینی، بنزین،